سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم در رابطه با دو مواد مهم که تأثیر بسزایی در کوچک شدن پروستات داره ویدیو رو براتون تهیه کردیم. اولین گیاه دم اسبیه. این گیاه حاوی مواد فلاوونیدها، ساپونینها، اسید کافئیک، ترکیب فنولی، آلکولیت‌ها و استروئیدهاست و همینطور دارای مواد معدنی عمدتاً نمک‌های سیلیکون و پتاسیم میباشد. وجود غلظت بالای فلانوئیدها و ترکیبات فلانولی و نمک‌های معدنی دم اسبی نشان دهنده اثر ادرارآور خفیف این داروی گیاهی است. وجود نمک‌های سیلیکون نشان میده که دم اسبی ممکنه دارای خواص معدنی سازی مجدد باشه. مطالعات بالینی نشان داد که اثرات دارویی دم اسبی از جمله خواص آنتی اکسیدانی و ضد دیابتی رو نشان داده، اما هیچ سمیت کبدیهات رو به همراه نداشته. آژانس نظارتی بهداشت آلمان استفاده از گیاه دم اسبی رو برای درمان استاتیک و به عنوان یک دیورتیک برای بیماری‌های باکتریایی و التهابی دستگاه ادراری رو تایید کرد. همینطور مرکز ملی بهداشت هلسینکی فنلاند تحقیقاتی رو بر روی عده‌ای از داوطلبان مرد آغاز کرد. داوطلبان یک فرم رضایت رو تکمیل کردند و سوابق این داوطلبان نشان داد که نتایج آزمایش‌های غربالگری بیوشیمیایی 3 ماه قبل از شروع مطالعه در آنها نرمال بوده. در مجموع 36 مرد داوطلب سالم با سن 20 تا 55 سال و قد 1.5 تا 1.85 سانتی متر و وزن 50 تا 90 کیلوگرم بر اساس تاریخچه پزشکی، مصرف دارودات فیزیکی، علائم حیاتی برای این تحقیقات انتخاب شدند. همینطور افراد سیگاری و افراد مبتلا به نارسایی احتقانی قلب، فشار خون شریانی یا سابقه بیماری کلیوی، بیماری‌های قلبی عروقی، اختلالات غدد درونریز یا سایر بیماری‌های زمینه‌ای از این آزمایش حذف شدند. 36 داوطلب برای این آزمایش انتخاب شد و داوطلبان تحت یک پروتکل درمانی 3 مرحله‌ای وارد شدند که در آن به ترتیب تحت 3 درمان با دم اسبی، درمان با هیدروکلورتیازید و دارونما قرار می گرفتند. هر درمان به مدت 4 روز متوالی در هر مرحله اجرا شد و بین مراحل درمان 10 روز فاصله وجود داشت. همه داوطلبان در هر مرحله از درمان 3 بار در روز یک کپسول مصرف می کردند. همه داوطلبان تحت هر 3 درمان بودند و همه داوطلبان تحت آزمایش خون، ادرار و همینطور آزمایش خون که شامل شمارش کامل گلبولهای خون و ارزیابی غلظت گلوکوز خون ناشتا، آلبومین، اسید اوره، سدیم، پتاسیم، کلور، فسفر و منیزیم و آزمایشات ادرار شامل تجزیه و تحلیل ادرار و سطح پتاسیم و سدیم بود. در پایان گیاه دم اسبی یک اثر دیورتیک تولید کرد که با اندازه‌گیری FB ارزیابی شد. این اثر قابل مقایسه با هیدروکلورتیازید 25 میلی گرمی بود و تأثیرش برتر از کپسول دارونما بود. جالب این که گیاه دم اسبی اثرات قابل توجهی بر دفع ادرار الکترولیت‌ها و کاتابولیت‌ها اعمال نکرد و برای استفاده خوراکی بی خطر تلقی شد و هیچ تغییری در عملکرد کبد، کلیه یا هماتولوژیک مشاهده نشد و عوارض جانبی گزارش شده خفیف و نادر بودند. همچنین محققان در صدد مطالعاتی برای روشن کردن مکانیسم اثر ادرارآور دم اسبی و سایر اقدامات دارویی این گیاه در آینده هستند. مواد بعدی روی یا زینک است. روی در لیست مواد معدنی که اهمیت اون برای سلامت مردان در رتبه بالایی است، چون که غده پروستات حاوی غلظت بالایی از این ماده معدنی است و این بدون علت نیست، چون روی بر میزان سطح تستوسترون تأثیر داره. اما بیایید این مواد مهم روی رو بهتر بشناسیم. روی یک ماده معدنی ضروریه که برای همه سلول‌ها مهمه. روی در سلول‌های پروستات بیش از سلول‌های دیگر تجمع پیدا میکنه. علاوه بر پروستات، روی در غلظت‌های بالایی در استخوان،
چشم، کلیه ها، کبد، مایچه ها و لوزالمعده یافت می شود. روی در بسیاری از عملکردها و واکنش‌های بدن از جمله عملکرد سیستم ایمنی، سنتز، DNA، پروتئین، متابولیسم سلولی، بهبود زخم، تقسیم سلولی، حس بویایی و چشایی نقش مهمی داره. همچنین به تحریک حدود 100 آنزیم مختلف هم کمک میکنه. علیرغم فعالیت‌های گسترده، بدن فقط به مقدار بسیار کمی روی نیاز داره. حدود 11 میلی گرم در روز برای مردان توصیه شده و از اونجایی که بدن سیستم ذخیره‌سازی خاصی برای روی نداره، لازم روزانه بدن را دوباره از روی پر کنید. سطوح پایین روی یا کمبود روی با حساسیت بیشتر به بیماری و از دست دادن اشتها همراهه. موارد شدید اون منجر به اسهال، ناتوانی جنسی، ضایعات چشمی و پوستی، ریزش مو، کاهش وزن، ناهنجاری‌های چشایی، مع‌آلودگی ذهنی، تأخیر در بهبود زخمه. همچنین تعیین سطح روی با روش‌های آزمایشگاهی فعلی آسان نیست و تحقیقات بیشتری مورد نیازه. بنابراین عاقلانه است که از مصرف روزانه روی و علائم آن آگاه باشید. اما کدام غذاها دارای روی هستند؟ یکی از مواد غذایی که بیشترین روی رو در خودش داراست صدفه. صدف تقریباً 500% یعنی 3 اونس روی رو برای بدن تامین میکنه. همینطور مقادیر کمتر روی در خرچنگ، غلات غنی شده، بادام برزیلی، بادام هندی، بادام زمینی، نخود، لوبیا قرمز، جوانه گندم و مرغ یافت می شود. در یک بررسی در سال 2000 مربوط به سلامتی جنسی و عملکرد در میان افراد مبتلا به بیماری کلیوی که یک مشکل رایج در میان این بیمار است انجام شد و محققان دریافتند که استفاده از مکمل‌های روی نه تنها میتونه سطح تستوسترون رو افزایش بده، بلکه قدرت و تناوب رابطه جنسی رو نیز بهبود میبخشه. به عنوان مثال، کارشناسان ثابت کردند که روی میتونه با ایجاد محیطی سمی برای سلول‌های سرطانی پروستات از بدخیمی جلوگیری کنه. همینطور یک مطالعه نشان داد مردانی که بیش از 15 میلی گرم روی مصرف میکردند 66% کاهش خطر ابتلا به سرطان پیشرفته پروستات رو داشتند. مطالعه دیگری ثابت کرد که مصرف بیشتر روی در رژیم غذایی با 36% کاهش خطر مرگ ناشی از سرطان پروستات مرتبط بود و این میزان محافظت در مردانی که تومورهای موضعی پروستات داشتند 76% بود. به طور کلی یک گزارش اخیراً بیان کرد که مردان بالای 40 سال باید مکمل روی رو به دلایل مختلفی از جمله حفظ سطح روی در بافت پروستات سالم در نظر بگیرند. همینطور سعی کنید که رژیم غذایی خودتون رو با استفاده از مکمل‌های روی جبران بکنید. یک مکمل کاملا طبیعی برای خودتان تهیه و مصرف بکنید. مواد روی یا زینک رو میتونید از مواد غذایی و یا از فروشگاه‌های اینترنتی تامین کنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً ویدیوی ما رو لایک کنید، اون رو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت های خودتون رو در زیر برامون بنویسید و اینکه گزینه زنگوله رو هم فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.